داستان واقعی و تأمل برانگیز قضاوت از روی ظاهر. بندگان خاص خدا گمنامند و در اجتماع آنان را نمی شناسند و این داستان واقعی نمونه ای از آن است. می گویند در شهر اهواز مردی بود دائما غمناک و گریان. از او پرسیدند شما را چه شده که مدام محزون و گریانید؟ گفت در دل مرد خدا شناسی را سبک شمردم. اکنون می ترسم که عقوبت آن موجب نقصان ایمانم شود. پرسیدند قضیه چیست؟ گفت من تاجری اهوازی بودم که مال و منال من حد و حساب نداشت. جنس می خریدم و می فروختم و سکه روی سکه اندوخته می کردم. از مال دنیا چیزی کم نداشتم. صدها شتر و هزاران گوسفند داشتم. در خانه ام ده ها کنیز و ده ها غلام مشغول به کار بودند و روزگار به خوبی و خوشی می گذشت. در میان غلامان من مردی بود به نام زید. زید به ظاهر ابله و ساده به نظر می رسید. من هم گهگاه او را به قصد مزاح دست می انداختم و حال هوای خود را عوض می نمودم. در این میان خدمه هم مقامش از همه پست‌تر و وظیفه‌اش تمیزکاری بود و بس. شستن دیگ‌های سیاه و اجاق آشپزخانه که هر غلامی را کلافه می‌کرد را به زید می‌سپردم. پاک کردن آغل حیوانات که بوی گند آن هر کس را می‌رنجاند از وظایف او بود. خلاصه هر کاری که پست و کثیف بود دستان زید را می‌بوسید. با این حال زید یک بار هم برای این کارها اعتراض نمی نمود و ابرو خم نمی کرد. تا اینکه روزی از روزها به دلم افتاد که بروم خانه خدا و حج واجب خودم را به جای آورم. موضوع را با غلامان در جریان گذاشتم و گفتم که سفر حج در پیش است و بروید بار و بندیل را مهیا سازید. سفارش کردم که آذوقه سفر را نه کم بگذارید که در راه به سختی بیفتیم و نه زیاد که حمل آن موجب زحمت شود و ظاهرش حرص و طمع دزدان را بجوشاند. غلامان و کنیزان برفتند و هر آنچه نیاز بود مهیا ساختند. گذشت و گذشت تا روز موعود فرا رسید. بیشتر اقوام آشنایان من در روستای مجاور بودند. بنابراین یک روز قبل از حرکت به خانه روستای مجاور شهر نقل مکان کردم. اقوام و دوستان همه برای مشایعت آمده بودند. از جمله زید هم با سایر نوکران برای خداحافظی آمده بود. در لحظه ای که قصد حرکت داشتم دیدم زید از قافله جدا نمی شود و همچنان با ما می آید. گفتم زید برگرد. گفت خواجه من هم قصد حج دارم. جواب دادم اولا حج بر تو واجب نیست. ثانیا چرا قبلا نگفتی تا برایت وسایل آن را آماده کنم؟ اکنون برگرد. انشاءالله در سالهای آینده تو را به حج میفرستم. زید همچنان خاموش بود. زید به من گفت ارباب، آن خدایی که تو را در این بیابان با کیسه زر و آذوقه کافی میبرد، زید را هم بدون نقدینگی و مرکب سواری خواهد برد. من از فضولی و جسارتش به خشم آمدم و به او گفتم از مقابل چشمم دور شو تا دیگر تو را نبینم. چندین ماه در راه بودیم و در طول مسیر طولانی یک بار هم زید را ملاقات نکردم و خبری از او نداشتم که چه می خورد و چگونه سفر را طی می کند. آیا بر مرکبی سوار است یا پیاده می آید؟ چند وقتی گذشت یکی از غلامان خبر آورد که زید چون پیاده می آید از شدت تشنگی و خستگی از قافله عقب مانده. من بی اعتنا به این خبر راهم را ادامه دادم و در دل گفتم عاقبت غلامی که حرف گوش نمی دهد همین است. رفتیم و رفتیم تا اینکه به مکه رسیدیم. طبق آداب و رسوم حج تمام کارها را انجام دادیم. بعد از اینکه مراسم حج را به جای آوردیم تصمیم گرفتیم به مدینه برگردیم.
چون از مکه به طرف مدینه بازگشتیم، همشهریان همه با من بودند. در میان راه در بیابان نشسته بودیم و مشغول خوردن غذا بودیم که ناگاه چیزی دیدم که عقل از سرم رفت. دیدم زید بالای سر ما ایستاده. گفتم زید تویی؟ گفت بله سرورم. یکی از همراهان ما او را دعوت به غذا خوردن و نشستن نمود. زید نشست و بسم الله گفت و شروع به خوردن کرد. من از روی مزاح و شوخی خواستم او را دست بیاندازم و سادگی او را به رخ همه بکشانم. به او گفتم ای زید، حج کرده ای؟ گفت کردم. گفتم طواف چه؟ گفت انجام دادم. سعی بین صفا و مروه چطور؟ زید گفت آن را هم انجام دادم. خلاصه هرچه از وی پرسیدم به درستی جواب داد و دانستم که با این که ساده لوح است و عقل درستی ندارد، کلیه اعمال حج را به خوبی به جای آورده. دیدم که این غلام چیزی برای خنده و مزاح ما تحمیل نداد. گفتم کمی او را بیشتر دست بیاندازم. دست آخر به او گفتم زید، از خدا براءت هم گرفتی؟ گفت نه، ای خواجه، براءت چیست؟ گفتم براءت آن است که خداوند به هر که حجش مقبول شود، برگ آزادی از آتش دوزخ را می دهد و بهشت را برای او تضمین می کند. من این حرفها را به مزاح و شوخی به او می گفتم، ولی او جدی می شنید و باورش شده بود. سپس پرسید، ای خواجه، آن براءت را چه کنند؟ گفتم چون حاجی بمیرد، براءت را بر روی سینه اش در میان کفن گذارند تا در قیامت اگر مالک دوزخ بخواهد او را به جهنم ببرد، براءت را به او نشان دهد تا دست از وی بردارد. زید گفت ای خواجه، چنین پندارم که این براءت خاص توانگران است و به درویشان ندهند و من چون فقیر و بی چیز بودم به من ندادند. ما همه خندیدیم. او برخاست و از نظر ما دور شد و دیگر او را ندیدیم تا اینکه به مدینه رسیدیم و رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را زیارت کردیم. روز دیگر که در خیمه نشسته بودیم و مشغول صرف غذا، مجدداً زید را در حالی که گرد و خاک آلود و عرق ریزان بود دیدیم. گفتم یا زید، از کجا میایی؟ گفت از مکه. گفتم تو که با ما از مکه خارج شدی؟ گفت ارباب، به طلب براءت بازگشتم. براءت را گرفتم. گفتم کو؟ دیدم قطعه حریر سبز از بغل در آورد که بر روی آن با خط سیاه و درشت به عربی متنی نوشته شده بود که ترجمه آن این بود: این براءت زید از آتش جهنم است. چون براءت را دیدم متحیر شدم و از هوش رفتم. چون به هوش آمدم گفتم ای زید، بگو ببینم چگونه این براءت را گرفتی؟ گفت ای خواجه، بازگشتم. شب هنگام به مکه رسیدم. حجاج رفته بودند و اطراف خانه خالی و خلوت بود. پرده کعبه را گرفتم و گفتم یا رب، روا است که توانگران را بر درویشان مقدم دارند؟ توانگران را براءت دهند و درویشان را ندهند؟ ندانستم که به درگاه تو نیست چنین است. به عزت و جلالت سوگند که سر از آستانه درت بر ندارم تا براءت من را ندهی. سر بر آستانه نهادم. چشمم در خواب شد. آوازی شنیدم که گفت ای زید، این براءت را بگیر و برگرد. چشمم را باز کردم. دیدم آن براءت کنارم گذاشته شده. من آن براءت را گرفتم و اینک آوردم. بگیر و پیش براءت خیش بگذار. چون بمیرم اندر کفنم گذار. براءت را گرفتم و بوسیدم. به احباز آمدم و با خودم آوردم. براءت را در صندوق نهادم و قفل کردم. گاه گاه داخل اتاق می شدم و آن براءت را از صندوق بیرون می آوردم و می بوسیدم و باز می نهادم و در صندوق را همچنان قفل می کردم. در زمان برداشت محسود، یکی دو ماهی من مشغول سرکشی به املاک و رسیدگی به حساب رعایا بودم.
وقتی به شهر اهواز بازگشتم و چند روزی گذشت، پرسیدم زید کجاست؟ او را نمی بینم. اهل خانه گفتند زید در غیاب شما درگذشت و او را به خاک سپردیم. غم من چندین برابر شد. یکی این که من آنجا نبودم و کسی از آن براعت خبر نداشت تا در گور او نهند. دیگر این که چرا در راه حج وسایل آسایش و آرامش او را با اینکه جز به افراد من بود فراهم نکردم و او را بر شتر ننشاندم و به خوراک و پوشاکش توجهی نکردم. از این معانی یاد همی کردم و می گریستم. کلید برداشتم که صندوق حامل براعت را بگشایم و یک بار دیگر آن براعت را زیارت کنم. چون نگاه کردم صندوق و مهر همچنان بود که من نهاده بودم. صندوق بگشادم و سر جعبه را باز کردم. هرچند براعت را بیشتر جستم کمتر یافتم. غمناک شدم که یا للعجب براعتم از بین رفت و غصه و اندوه تازه‌ای به غصه های سابق افزون گشت. و آنچنان نگران و ناراحت شدم که تا نیمه های شب خوابم نبرد. همین که چشمم به خواب رفت، صحرای محشر را به خواب دیدم که جماعتی از کنیزکان ایستاده و طبقهایی بر دست گرفته. چون به دقت نگریستم زید را دیدم بر مرکبی نشسته. گفتم مرا میشناسی؟ گفت چرا نشناسم؟ گفت ای خواجه، فراموش کردی براعت مرا در کفنم گذاری؟ آن کس که داده بود مرا فراموش نکرد که فراموشی بر وی روا نیست. اینک به من داده است. باز کرد و آن براعت را بر دست وی دیدم. نتیجه این که دوستان خدای را خار نباید داشت که خدای تعالی از خشم دوستان به خشم شود و از خوشنودی ایشان خوشنود گردد. بندگان خاص خدا را نباید از روی ظاهر به لباس کهنه و وضع شونیده به چشم حقارت و پستی نگاه کرد. هر که ایشان را بیازارد، خداوند تعالی او را بیازارد. عزیزان دلم، ممنون که تا انتهای این داستان با من همراه بودید. لطفاً کانال را سابسکرایب کنید، زنگوله را روشن کنید و نظرتون را در مورد این داستان در کامنت ها برام بنویسید. ایام بکام.